جان، بابا حسینم. رقیه جان، رقیه شرمسارم پیش روی حسین برادر جان که نتوانستم از امانتی تو به خوبی مراقبت کنم. رقیه جان برخیز و با گریه هایت کاخ یزید را بر سرشان خراب و خرابه را بیدار کن. برخیز رقیه جان، جان خواهر، مبریدم که در این دشت مرا کاری هست. گل اگر نیست ولی صحنه گلزاری هست. ساربانان مزنید این همه آواز رحیل که در این دشت مرا قافل سالاری هست. گریه من بر سر نعش پدر بیجا نیست. یوسف آنجا که بود گرمی بازاری هست. ای پدر، هیچ ندانی که در این انجمنت بال و پر سوخته این مرغ گرفتاری هست. نبین توی خرام آب آسمونا جای منه. من دختر شاه و دنیا واسه با تو رو به رو نشستیم. تو رو همچار میبینم یه شب میونه صحرا افتادم از رو داغم از غافل چموندم سرج اومد سراغم بابا جون، چرا لبات خونی شده؟ قربون محاسن خونید بابا. سنگکی خورده به پیشونید بابا. وقتی تو رو اینجور میبینم از یادم میره خرابه میشینم. جگرم سوخت از این آمدنت. سرت اینجاست، کجاست پس بدنت؟ ای رقیه، چگونه سخن میگویی با سری که از تن جدا شده؟ مگر سر بی تن سخن میگوید؟ بابا جون،